ضربه 15 یارد پس فکر میکنم نزدیک به 20 متری دروازه مشاهده میکنید. بدون دروازه بر است خطاهای 15 یاردی که ببینیم به هنگاست میتونه بار بکنه خیلی بله به کنار دروازه افراد میکنه و داخل دروازه جاییه تشریف کنید دوستان. علی مهندس که تیم هیئت چهره شهرداری شهبازی به میلادیسی در این دقایق میلادیستان رو باید شبالتان که به هوا تیم شهرداری گل عقب افتاد و ببینیم بطور جبار که بخواد نجدی رو بشون بازی جبار خودش میتونه گل بزنی و خیلی جبار توپی که زمان بیرون رفته همین دقایق بعد از دریافت در ضربه پنالتی جبار که جو نجدی به بازی اومده میرفت که تیم هیئت شعبه به صاحب گل بکنه که خیلی اتفاق نیفتاد. فکر میکنه با دوباره سلام مانیجی رو تذکر من خدمت دوستان سعی کنیم بچه‌ها تون رو برمید از این کنارها خیلی خطرناک میشه. ما تا به الان شاهد خطرات زیادی بودیم. سعی کنیم یه مقدار فاصله بگیرید از این لبه مانیج که انشالله امیدوارم که شاهد حادثه ناگواری نباشه. روزه بخواهیم به احتیاط بیشتر یه ضربه خطا ظاهرا گرفته شده برای تیم شهرداری روشن. چه کسی زننده این ضربه است؟ مثل تیم‌ها شما می‌بینم که آماده میشه که ضربه رو بزنه موفق باشه با یک ضربه کارو تمام بکنه. آخه راجع ضربه و توپی که به کناره مانج میره. جبار یه چرخش از جبار یه ضربه زیر گردن و باز موفق خودش می‌انداخت به دنبال توپ یه پس جبار همچنان فشارانه یه اقشتن به دروازه تیم هیئت شعبان از دیگر خوردن بشه. مهندس اشاره میکنه که باید بله یک اجازه برای حمل توپ داده بشه که سندرمانه باید ضربه عوض بشه. میتونی که در سمت راست میره سمت چپ در تیم که در سمت چپ میره سمت راست. وقتی دردار عزیز من دوباره نشستم معرفی نکردم جریمه اخراج رو در پی داشته باشه. بعضی خودش تبدیل علیرضا معلم بعضی از ما بتاب افتاده و از تجربه خودشون استفاده میکنن. بازیکنان هیئت چوگان و بازی نگه داشتن در چاکی سوم. صحبت میکنه با بازیکنان تیم هیئت چوگان شهر مورچه. نمیتونن بازیکنان اعتراض خاصی به داور سوال داشته باشن. تصمیمات بازی چوگان هست و همه چی در اختیار داور سوال و بعضا در شرایط خاص. صاحب توپ بکنه اتفاق نمیفته. همین رسیدمان یه ضربه بلند یا که موفق است میهندوز گفر جبار و باز در سوت خودش نمیده که پس میگرفته شده. صحبت میکنه با گفتان جبار علیرضا معلم. فرصتی پیش اومد که نتونستن استفاده بکنن. یه ضربه برای میهندوست اشاره میکنه که آرومتر ضربه زده بشه. میهندوست برو محسن رد شو، محسن رد شو، رد شو.
یک سوریان و عصبی رو میدیدم اونجا که جدال باشن در اثر تصادف تند بعد همه ضربه خطری که گرفته شد به سنان تیمیتی شدن بازی با هوشمندی دارن نگه باشن اجازه به تیم شهرداری نمیدن برای اینکه بتونه گل بخوره برای جبران بکنه ببینیم چه میکنه این دار با خطای ضربه سپنجیار که نگاه میکنه به دروازه‌بان یک سنگردان هم هست میرانیده بشه میهندوست که ضربه بزنه ببینیم میتونه تو بگوی بکنه یا خیر میهندوست یه ضربه بلنده تو به کناری مفید میکنه توی نیتی شده نمیتونه ضربه تو بزنه بعد از اینکه این ضربه پنالتی زده شد تصفیه شمیده به اسم رضا محقق وزیرمند یک ضربه از میانه مالش داده شده به تیم هیئت شهردار بله اشاره میکنه که قبل از سررسی توسط دادار نباید بازی شروع بشه بازیکنان نوزن به رعایت دستورات دارن هستن از فاصله 15 یاردی گودر خارج بشن بازیکنان تیم حریف و اجازه ضربه داده میشه دست مشتری محقق بسیار پیراشی یه ضربه دست که برای افتاد فرد از ضربش و بالات پیراش ضربش به کنار مانش برخورد میکنه منش بگیم ببینید موفق میشه گل بزنه برسه به آخر گلک از میهندوس یه ضربه از میراش و در دره وارد حسین جعفر اعلام کردن پیراش حسین جعفر زیباتر قرار دنبال بشه باستان اینجا با احتساب 2 ضربه مساوی است این چه که بازی کرد جبار و بالاخره ضربه بشه ریخت در این بازی میهندوس توپ جان بزنه بیاد مزرف از بیاد علی اسدی یاری از علی اسدی یه ضربه بلند از بیاد توپش برخورد میکنه به اصل بازیکن حریف میهندوس جبار در کنار خودش رو تنه دستور خودش شمیده باز محقق دستور خودش شمیده صحبت میکنن بازیکن دو تیم در وقت اتفاق معمولا میفته موضوع شدن اینقدر این استعداد رقابتش بالاست که حتی با وجود یک بازی دوستانه بودن و با وجود اینکه بازیکنان دو تیم با هم بازی تمام نشده من فکر کردم این سوتی که زدن محقق سوت 30 ثانیه پایانی بود ببینید موفق میشن که بری خوردن جبران بکنن داخل و ظاهران الان در سوق خودش نبید اتفاق خاصی هم نیفتاد بازی با همون انتصاب نتیجه 3-2 به نفع تیم اون دیگه ازش اصلا خیلی ندارم یه کدومون که خب پزشکی رفت کدومون رفت پزشکی اون یکی نمیدونم چطور کرد میخواست یه سالیه وایس پشکان کوبید ولی میدونم چطور یه نخود پشکان پای نشد میخواست بره سرباز هم میدونم رفت نرفت یه اصلا میگیرش نبودم چوگان شهرداره بله وقتی چوگان بسیم توی شهرداره سالان گوی که 30 ثانیه پایانی هست این اجبه خود خودش ببینید موفق میشه که گل بعدی بسیم برسه آخر جبار اینجا جبار
شهرداری چیکار بکنی؟ ثانیه های فرصت نیست نه در سوت خروش تحریمه بسته شد که چهارم پایان بازی به اتصال 3 برده به نفع شهرداری باشه. تشریف کنید دوستان، خودتونه بازیکنان عزیز برپس نباشید. اسب و سوار ایجاد نشده باشه و بتونه علی مهندوس یکی از بازیکنان پر استعداد استان اصفهان شهر خرمشهر بتونه به بازی ادامه بده. شهرستان خرمشهر در این یکی دو سال خیلی خوب تونسته که سرمایه زیراندازی که از دوستان کنار مانجمند بزن که باز داخل مانجمند که باعث ایجاد خطر بشه. این زیراندازی برگردیم از اونجا اونی که ضربه خطر به کدوم توی داده نمی بزن مانده صحبت بکنه با مهندس. باشه جبار مصطفی جبار و توپی که به گل تبدیل نمیشه. در همین حد تونسته این زمین رو فراهم بکنه. گفتم خدمتتون معمولا این اتفاقات در بازیکنان سالس‌ها من خیلی خوشحالم که در خدمت دوستان عزیز هستم. من به دوستان محقق هم فراموش کردم بگم داور مسابقه هم دوستان محقق هم سابقه بازی در لیگ ملی چوگان رو دارن و از این نظر استان اصفهان یکی از موفق‌ترین استان‌ها هستند عرصه ورزش چوگان. خب امیدواریم که اتفاق نیفتاده باشه. علی مهندوس آماده میشه که Ya, apa?